در شهر آستانه پایتخت قزاقستان به مناسبت 70مین سالگرد پیروزی بر آلمان فاشیستی پرد نظامی برگزار شد. پرد مذکور را 2 روز قبل از روز 9 می برگزار کردند، زیرا نورسلطان نظربایف رئیس جمهوری قزاقستان برای شرکت در چنین راهپیمایی به مسکو پایتخت روسیه می رود. در راهپیمایی شهر آستانه بیش از 5000 سرباز و افسر قزاق شرکت کردند. هواپیمای نظامی وزارت دفاع اوکراین روز 7 می 75 شهروند کشور و هم شهروندان لهستان و فرانسه و گرجستان و روسیه را از نپال به کیف آورد. دولت اوکراین را برای تأخیر در بازگردانیدن شهروندانش تنقید کردند. هواپیمای اوکراین روز 30 اپریل کیف را ترک کرد، ولی در هند شکست و مجبور شد تا رسیدن قسم‌های ضروری احتیاطی تا روز 5 می منتظر شود. در زمین لرزه نپال که روز 25 اپریل به وقوع پیوست 7000 نفر کشته شدند. در کابل پایتخت افغانستان ازدحام در نزد سفارت ایران علیه جلب افغان‌ها برای جنگ در سوریه تظاهرات کردند. آنها میگویند ایران جوانان افغان را کرا کرده برای حمایت از حکومت رئیس جمهور بشار اسد به جنگ سوریه میفرستد. در ماه‌های اخیر چندین افغان و پاکستانی را که در جنگ سوریه کشتند در خاک ایران دفن کردند. سال گذشته گزارش شد که ایران هزاران نفر افغان را به جنگ سوریه جلب کرده است. تظاهرگران همچنین ایران را به دخالت در امور افغانستان متهم کردند. در یک نشست با مساعدت وزارت امور داخلی تاجیکستان، یک جوان 25 ساله خوجندی سرگذشت یک ماهش در سوریه را نقل کرد. فروخ شریفوی 25 ساله گفت یک ماه در شهر رقه سوریه بوده است و بعد دیدن بیدادگری ها از جمله سربری های جنگجویان گروه دولت اسلامی از رفتنش به سوریه پشیمان شده و به تاجیکستان برگشت. با گفته مقامات تاجیکستان تا کنون 300 جوان تاجیک به صف گروه های تندرو در سوریه پیوستند. Это называется площадь казни, посмотрите.